یه تابلو برق داریم جمع میکنیم برای یک دستگاه چیلر، دو کمپرسور دو مدار، دو ضرب هستش، پارت وایندینگ. خب دو ضربه، یک کلید اتوماتیک هستش، کلیدهای حرارتی و کنتاکتور. توی قسمت فرمان بریم با هم دیگه یه چیز جالب ببینیم. رله های SSR، رله های حالت جامد هم بهشون میگن. ببینید شما کنترلرتون داره فرمان میده حالت 100%، 10 ثانیه وصل، 10 ثانیه قطع. این تجهیز برای این کاربرد بسیار مفیده، طول عمر کنترلرتون رو میبره بالا، اجازه نمیده اینجا رله داخلی این خال بزنه و توی این کاربرد هایی که قرار رله تحت فشار و تنش زمان طولانی سالها کار بکنه، کاربری مناسبی هست. نکته بعدی، ببینید توی مدار فرمانتون وقتی که شما میخوان یک کمپرسور اسکرو رو راه اندازی بکنین، بهترین تجهیز کنترلر دامفوس هست و بعد از دامفوس کرل. ببینید شما مجبورید برنامه بنویسید اگر نخواین این کنترلر رو نصب کنید. مثلا یه لوگو زیمنس نصب کنید، برنامه‌ای که میدین هر چقدر هم تبخور داشته باشید باگ داره. این کنترلرها طی زمان طولانی باگ‌هاش برطرف شده و این خطاهایی که ممکنه حین ساخت داشته باشین، حین جمع کردن تابلو یا برنامه نویسی داشته باشید، اونها اصطلاحاً کم شده و وجود نداره. برای کمپرسورهای اسکرو بهترین گزینه اکسپنشن والو الکترونیک هست. پس کنترلر استاندارد یک کنترلری مثل دامفوس که یوزر فرندلی تر هستش نسبت به کرل و اکسپنشن الکترونیک بهترین گزینه هستش. ما قصد داریم دوره آموزشی نصب و برنامه نویسی کنترلرهای دامفوس رو هم برگزار کنیم، اما الان به دلیل مشغله در طی تابستون نمیرسیم. اما برنامه‌مون این هستش که حین پاییز 1403 این دوره تهیه بشه و طی زمستان 1403 شما این دوره رو میتونید تهیه کنید.